سلام و درود، امیدوارم که حالتون خوب باشه. ما یه قسمت قبلی ضبط کردیم همین مسئله رو، متاسفانه ویدیو دچار مشکل شد و از اونجایی که نباید از روی یوتیوب پاکش کنیم فقط از پلیلیستمون پاکش کردیم و الان دوباره مجددا بخش تکست رو توی افتر افکت ضبط میکنیم. خب برای اینی که این بخش تکست رو با هم دیگه یاد بگیریم، خب باید روی تکست باشیم و یک متنی ایجاد کنیم. حداقل من این متن رو با نوشتن کلمه هلو شروع میکنم. کلش رو انتخاب میکنم و اول یکم بزرگش میکنم که خب بتونید ببینیدش. میایم از این بالا شروع میکنیم و این قسمت انکر پوینت وقتی تکونش بدیم اتفاقی نمیفته بار اول و موقعی میتونیم این اتفاق رو مشاهده کنیم که ببینید روی حالت سلکتش باشیم، نه اینی که یک متنی رو از داخلی سلکت کرده باشیم، یعنی کل این لایه سلکت باشه. حالا توی قسمت انکر پوینت تکون که میدیم توی چه محور افقی چه عمودی، خب میبینید که موقعیت نسبت به انکر پوینتش تغییر میکنه، نه اینی که موقعیتش توی کل صفحه. پس این از این. و نکته بعدی که وجود داره پوزیشن هستش. پوزیشن رو که تغییر میدیم نسبت به صفحه تغییر میکنه پوزیشن، نه دیگه نسبت به انکر پوینت. یعنی عملا این انکر پوینت کل شکل ما رو توی صفحه تغییر میده. گزینه بعدی اسکیل هستش که بزرگی یا کوچیکیشه. میتونید این بزرگی کوچیکی رو هر جا قدرتون میخواد کم و زیاد کنید و دقت کنید که این انکر پوینت هر جا که باشه طبق اون بزرگ و کوچیک میشه. اینیا کنید الان بیارمش کوچیکش کنم اینوری برعکس میشه، ولی اگر بخوام از مرکز بزرگ شه باید بیام این انکر پوینت رو یه جورایی تنظیم کنم روی مرکز. خب که حالا تنظیماتش هم جور دیگه‌ای داره، پلاگین هم داره که راحت‌تر این کارو انجام بدید، ولی من الان فعلا با همین ابزار میخوام کار کنم. و حالا بزرگ کوچیک کنید ببینید داره نسبت به مرکز اسکیل میشه. و این لینک رو که خاموش کنید میتونید توی هر کدوم از قسمت‌های عمودی و افقی جداگانه بزرگ و کوچیکش بکنید. من کنترل زد رو بزنم برگرد حالت عادی و لینک رو روشن کنم. قسمت بعدی روتیشنه. روتیشن اگر این صفر اول رو هر چقدر زیاد کنیم تغییر ایجاد نمیشه. چرا؟ چون تعداد دوریه که زده شده، یعنی انگار که 360 درجه چرخیده و دوباره اومده رو حالت اولش. ولی اگر این قسمت دوم رو حرکت بدیم میبینیم که میچرخه و هر بار که این 360 درجه بچرخه یه عدد به این اضافه میشه. ببینید من میچرخونمش برسه به 360. ببینید نگاه کنید داره میره اون بعد 8 بشه 9 یهو میبینید شد 9. یه دوره کامل زد. اینم از این. خب خیلی کاربرد هم داره این که به جای اینکه بیاین 100 بار اینو بچرخونید یه دفعه اینجا مستقیما می‌نویسین 100 و توی انیمیشنتون انگار 100 بار تاپ می‌خوره یا پیش روتیت میشه. قسمت بعدی اپاسیتیه که همون شفافیتشه که کم یا زیادش کنیم. خب این خیلی جا کاربرد داره. ما بیشتر کاربردهای اینا رو توی افتر افکت موقعی که داریم موشن گرافیک انیمیشن میسازیم یا جلوه‌های ویژه کار انجام میدیم اون موقع متوجه میشیم. الان زیاد خب کاربرد ملموس نیست، فقط میتونید ببینید. قسمت بعدی تکسته که میتونید فونت مد نظرتون رو انتخاب کنید، هر فونتی که میخواد باشه. اینجا میتونید حالت فونت که رگولار باشه، ایتالیک باشه، بولد باشه. مثلا اینجا بولد ایتالیک باشه فونت تو پورتر میشه و ایتالیکه. و عرض حضورتون کنم که اینجا ایتالیک فقط کجه دیگه، بولد نیست. و حالت رگولار رو من مجددا انتخاب میکنم. گزینه بعدی سایز فونت هستش که میتونید کم و زیادش کنید. و گزینه بعدی یک گزینه هست بهش میگن لیدینگ و این لیدینگه باید یک متن طولانی تری داشته باشیم که بتونیم متوجهش بشیم. به خاطر همین من این رو یه لحظه خاموش میکنم. یک متن دیگه یه لورم اپیسوم من کپی کردم. بذارید پاکش کنم لورم اپیسوم بیام و یک باکس، وقتی اینجوری بکشید باکس براتون میکشه. خب من یک لورم اپیسوم کپی میکنم، یک مقدار سایزش رو بزرگتر میکنم و حالا اینجا با تغییر دادن این میتونیم فاصله بین رو کم و زیاد کنیم. میبینید فاصله بین هر لاین رو، هر خط رو اینجوری میتونیم کم و زیادش کنیم. و خیلی جا برای تنظیم اینی که یک متن توی صفحه جا بشه میتونید ازش استفاده کنید و بهره ببرید. این یکی گزینه برای اینی که فاصله بین حروف کم یا زیاد بشه. میبینید الان حروف داره میره تو هم دیگه، اصلا انقدر بد میشه. خب و خب من ترجیح میدم فعلا حالا بزنمش رو 0. خب و این یکی چرا کار نمیکنه و چرا اینو اول توضیح دادم؟ این برای موقعی که برای کل میخوایم تاثیر بذاریم. ولی وقتی اینو انتخاب میکنیم برای اینکه روی یک حرف این وسط مثلا میگیم آقا این بین این قسمت، خب یا اصلا بریم بالا هر جایی همین باشه،
این فاصله بین این زیاد بشه، میبینی؟ میخوام فقط اون زیاد شه، بقیه سر جاشون بمونه با فاصله شون. میبینید این کارو برای ما انجام میده به صورت تکی. دیگه رو کل تاثیر، وقتی کل رو انتخاب میکنیم خاموش میشه. پس اینم تاثیر این مسئله. قسمت بعدی فیل هستش که میتونیم به صورت جداگانه مثلا بگیم رنگ فیل این فقط تغییر کنه مثلا بشه قرمز، یا اینی که نه کلا کل رو سلکت کنیم با هم دیگه بگیم آقا کلش یهو مثلا بشه صورتی. خب هر رنگی که دلمون میخواد. اصلا ببینید من اینجا الان مثلا این رنگ رو انتخاب کردم. استروک رو میتونید انتخاب کنید و اینکه استروک داشته باشه. الان استروکش بذارید من قرمز کنم که استروک سفید رو بهتر بتونید ببینید. این رو من زدم استروک سفید رو الان بهتر میتونید ببینید. سایز استروک رو مثلا بزنم رو 4 میبینید. و بذارید من این لحظه خاموش کنم اینو. استروک رو این آموزش بدم قطعا بهتره. این استروکش رو میذارم الان قرمز. خب این قرمزه میتونم سایزش رو زیاد کنم مثلا انقدر. خب بذارم 4 پیکسل. میگه حالتش حالت میتر باشه، حالت راند باشه که نرم بشه. لبه ها بزنید بزرگترش کنم که لبه ها رو قشنگ بتونید ببینید. اون لبه ها میگه راند باشه، نرم باشه اینجوری. یا اینی که بول باشه. کسایی که با فتوشاپ کار کرده باشن میدونن دیگه. این راند نرم بود، بول الان یکم لبهاش خشک‌تره و اینجا قسمت میتر هم کلا خشکی. و قسمت بعدی ببینید یکیش میاد میگه که آقا فیل روی استروک باشه، استروک رو فیل باشه. الان فیل رو استروکه. خب گزینه بعدی میگه استروک بیاد روی فیل. میبینید تاثیر داره و گزینه‌ای که میتونید خودتون تستش کنید. اینجا میتونه برخلاف اون چیزی که اینجا فاصله مینداخت بین بلاین ها، اینجا نه، اینجا خودش رو میتونه کش و قوس بده خود حروف رو. برای ساخت انیمیشن خیلی کاربرد داره و خوبه. میبینید خیلی گزینه مناسب و جالبیه. اینجا رو که میبینید اینجا برای اینه که یه نفر میخواد آقا یک تواری بنویسه، مشتق یا محاسبه ریاضی بنویسه، میگیم آقا این قسمت رو بیار ببر پایینتر یا ببر بالاتر، هر جوری که خودت میگین. دیگه بچهای ریاضی قطعا بهتر باش آشنا هستن، به درد کار ما نمیخوره و اگرم کسی بخواد کار کنه باید اونها بهشون توضیح بدن. حالا ما متخصص ریاضیات نیستیم. اینجا رو داریم میگه آقا همه حروف بزرگ شن. خب بذار کلیک کنم، همه حروف بزرگ میشن با هم دیگه. اینجا میگه برعکسش کن. خب میگه اونایی که بزرگن کوچیک بشن، اونایی کوچیکن بزرگ شن. میبینید اینجا همه چیز حروفی کوچیکن رو براتون بزرگش میکنه، ولی اینجا همه حروف رو فقط بزرگ میکنه به همین سادگی. اینجا ببینید بذارید من اینو بردارم. اینجا برای همون حالت توان و نمیدونم جذر و مشتق این چیزاست که من میگم زیاد از ریاضی سر در نمیارم. میتونه بره بالا، میتونه بیاد پایین و این تنظیمات مربوط به پاراگراف هم که خب مشخصه برای بچه‌ای که با ورد کار کردن و کار متنی انجام میدن خیلی خوب باش آشنا هستن. بذارید من برم اینو روشن کنم این بار و این رو خاموش کنم. لایش رو این رو انتخاب میکنم. چپ چین و راست چین کردن، از بذارید اول من کاراشش کنم، از بغلا فاصله دادن، نمیدونم هر حالت دیگه مختلفی. مثلا میگیم آقا الان میبریمش این ور، میگیم حالا از این ور فاصلهش بده. میبینید حالتهای مختلفیه که میگه از اول فاصله بده، سم چپ چین و راست چینش کن حالتشو. و اینجا هم این تاثیر نمیذاره اگه روشم کلیک کنیم. این فقط میگه که متن ما به صورت باکس بوده که اگه یادتون باشه من یه باکس براش کشیدم درگ کردم، یا اینجا به صورت یک پوینت تکست بوده. اگه نکنید الان این باید بره رو حالت پوینت تکست. ببینید این شد پوینت تکست. این گزینه‌هاش بود که با هم دیگه یاد گرفتیم. چیز خاص و پیچیده‌ای نداره و بیشتر توی قسمت ساخت موشن و انیمیشن سخت میشه کار که اینجا هستش. خب که ما توی جلسه مربوط به ساخت تکست انیمیشن ها و جلساتی که موشن گرافیک های حرفه‌ای می‌خوایم بسازیم این ابزار رو هم با هم آموزش میدم. امیدوارم که از این آموزش لذت برده باشید. لایک و سابسکرایب فراموش نشه. اگر علاقه‌مندید به ساخت موشن گرافیک های حرفه‌ای، جلوه‌های ویژه، تدوین با افتر افکت، حتما کانال ما رو همین الان سابسکرایب کنید و ویدیوهای آموزش ساخت انیمیشن رو هم از دست ندید. خدا نگهدار.